سلام. میخوام امروز براتون در مورد نحوه سجاف آستین حلقه‌ای توضیح بدم. ممکنه که شما بعض وقتا یک لباسی بدوزید که آستین نداره و آستینش هم حلقه‌ایه. حالا شما اون لباس رو به چند مدل میتونین حلقه اون آستین رو سجاف بدین. بعضی وقتا خود لباس کلش آستر داره. شما با اون آستر میاین حلقه لباستون رو سجاف میکنید. بعضی وقتا لباستون طوری مدلش که آستر نداره، یعنی کل لباستون بدون آستره، ولی شما باید بالاخره به نحوی دور حلقه آستین حلقه ایتون رو تمیز دوزی کنید. یکی از راههاش سجافایی هستن که و همینطور دور یقه رو. یکی از راههاش سجافایی هستن که ما به صورت نیمه برای لباس در نظر میگیریم. فقط حواستون باشه این مدل سجاف دادن برای کارهای استفاده میشه که پارچه نازک و ظریف نیست که رد اون سجاف از روی کار بیفته. حالا من الان بحثم اون سجاف نیست. من میخوام در مورد نحوه سجاف آستین حلقه‌ای صحبت کنم. الان من میخوام حلقه این آستین رو سجاف کنم. برای این کار بهتره که درز پهلو رو باز بذاریم و دور حلقه رو لای بزنیم. لایشو از الگو در میارم. من الان چون میخوام براتون یه دونه از این حلقه ها رو سجافش آموزش بدم، این لای ما از یک لا در میارم، ولی شما میتونید از دو لای استفاده کنید. الگو رو روی لای قرار میدم، سوزنای عمودی بهش میزنم و دورش رو به این شکل علامت میزنم. تو لایه سفید میتونین از مداد استفاده کنید، ولی خیلی کم رنگ. به این شکل لای رو از روش برمیدارم. اگر پارچه‌تون پارچه ظریفی هست، میتونید به روی پارچه لایی نزنید، فقط به آسترتون و یعنی به سجافتون لایی بزنید. ولی اگر پارچه‌تون پارچه خیلی نازکی نیست، هم به پارچه لایی بزنید هم به آستر. در پهنای 2 سانت این لایی رو من آماده میکنم، هم برای پیش و هم برای پشت. اگر باز اشاره میکنم اگر پارچه‌تون نازک هست، میتونید پهنای این لایی رو 1.5 سانت در نظر بگیرید یا 1 سانت حتی در نظر بگیرید تا توی اون دوخت و دوز و درز آستین سایه اون گم میشه. اگر 1.5 سانت و حتی 1 سانت در نظر بگیرید، ولی خب کار ظریفی باید خیلی دقت کنید موقع چسبوندنش. وقتی لایی رو میخواین ببرین برای جاهای مشخصی که میخواین لایی بزنین، تو بریدنش خیلی دقت کنید. این لایی هم مثل پارچه است، نباید حالتهای بریده و غیر صاف توش به جا بذارین، چون ردش روی پارچه‌تون میفته. خب لایی رو روی پارچه قرار میدم. یک کمی هم اگه از لب عقب تر بذارید در حد میب هیچ اشکالی نداره که ازش بیرون نزنه. اینجا روی سرشانه نیاید سرشانه رو ببندید بالایی، اضافه اونو بچینید، چون ما روی الگو 1 سانت جای دوخت برای سرشانه در نظر گرفته بودیم. من اینو میچینم و اینو به زیر اینجا منتقل میکنم. برای قسمت پیش هم همینطور. میتونید قبل از اینکه اگر لباستون برشی داره یا مثلا مثل اینجا که پنس زیر بغل داره، قبل از اینکه این پنسا رو بگیرید، اگر که این کار رو انجام بدید، مثلا کار لای چسبوندن دور یقه، دور حلقه انجام بدید، خیلی کارتون راحت تره. کار براتون دیگه دستگیر نیست. برای
پیشم همین کار رو انجام میدم. اگر داریم با اتوی خونگی کار میکنین، روی لایی هیچ وقت با اتو مستقیم نذارین. حتما پارچه بندازین، بعد اتو رو روش قرار بدین، چون هم کف اتوتون خراب میشه، همین که لایی به کف اتو میچسبه. اگرم دمای اتو رو خیلی کم کنید که لایی نچسبه بهش، بعد اون وقت خیلی قدرتی نداره اون دما که لایی رو خوب بچسبونه. برای همین خیلی آروم وقتی که لاییتون رو روی پارچه قرار دادید، خیلی آروم پارچه روش بندازید که اون پارچه‌ای هم که میندازید جا به جا نکنه لایی رو. بعد اتو بزنید به این شکل و از پرس همین شکلی روی سجافم لای میزنم. روی سجافم که الان اینجا از آستر من استفاده کردم به عنوان سجاف، همین جوری لایی رو دور حلقه میزنم. الان حلقه آستین من آماده است. یه نکته‌ای که اینجا میخوام رعایت کنید اینه که جای دوخت دور حلقه آستینتون نیم سانت باشه و اصلا بیشتر از اون نباشه. نکته بعدی اینه که به هیچ وجه مطلقاً توی حلقه آستین حلقه‌ای یا یقه گرد یا هر جای گرد چرت نزنید. وقتی که چرت توی جای گرد میزنیم باعث میشه که اون قسمت زاویه دار بشه و زاویه های شکسته توی اون هلال ایجاد میشه. پس فقط درزتون رو باریک کنید، اصلا مطلقاً چرت نزنید. اگر تو همه فیلم های آموزشی، تو پینترست، توی گوگل سرچ میکنید میبینید که جاهای گرد و چرت میزنن، اشتباهه، انجامش ندید. الان اینجا اگر بیاین از اینجا اینو برگردونید به این شکل، الان نگاه کنید این دوتا روی هم آماده شد. خب اگر بیاین از اینجا اینو این شکلی برگردونین، یعنی خیلیا به اشتباه این فکر رو میکنن، از اینجا بیاین اینو دور این بدوزید و اینو دور این، خب اصلا این آستین قفل میشه، اینجا هیچ کارش نمیشه کرد. خب قبل از اینکه من جاشو پیدا کنم، اول میام به خاطر اینکه حلقه یقم و دیگه دور سجافشو دوختم، اول میام به این شکل با دست آستر و سجاف و دور حلقه فیکسش میکنم. زیر حلقه هم که گفتم از قبل بازه، جایی که این کار میتونین روی مانکن هم انجام بدین، هر کدوم که راحت ترین، یعنی میتونین اینو روی مانکن قرار بدین و این کار رو براش انجام بدین. به خاطر اینکه باید اضافات سجاف رو بزنید. سرشانه رو روی سرشانه قرار میدم، این دو قسمت رو نگاه کنید، ولی هیچی رو نمیکشم، یعنی نه رویی رو میکشم نه زیری رو میکشم، هر جا که خودش قرار میگیره اونو قرار میدم. ببینید این 4 تا انگشتم از زیر اینو داره صاف میکنه، برای اینکه اینجا تخت باشه، هیچ هوایی از زیر توش نباشه، نه پارچه کشیده است نه سجاف. به این شکل زوری هیچ جا رو روی هم قرار نمیدم، هر جا که خود سجاف داره میشینه من همون کار انجام میدم. خب اینجا رو به خاطر اینکه برجستگی سینه اینجا وجود داره، من چون الگوها رو مثل هم بریدم دیگه، اینجا رو روی هم قرار میدم، این قسمت رو سوزن میزنم، بعد اینجا رو این شکلی با دست، اینجای دستم داره این 4 تا انگشتم اینجا رو داره در حقیقت سجاف رو توی حلقه جا میندازه. من الان میخوام چک کنم که سجافم نسبت به حلقه آستینم کم و زیاد نباشه. یه نکته دیگه که تو بعضی از پارچه ها آسترا باید رعایت کنید اینه که وقتی که دارید موقع برش، وقتی که دارید آستری میبرید، یعنی سجاف میبرید برای تنتون، دور حلقه رو نزدیک 2-3 میل بزرگتر ببرید، به خاطر اینکه اگر این کار رو نکنید بعد اینجا که اینا میان رو هم بشینن اون وقت کم میاره. یعنی شما نگاه میکنید میبینید که مثلا این شکلی میشه، بذارید من این سوزن رو بردارم، این شکلی میشه
میبینید که نمیرسه، در صورتی که شما اندازه بریدید ولی این خطا ایجاد میشه. پس حتما دور حلقه آستین رو توی سجاف یا آستر 2-3 میل براش فضا بذارید و پهن‌تر ببریدش. خب توی قسمت پشت به این شکل من میام. حالا این پارچه الان چون پارچه چلوار هست خیلی هم اتو و اینها روش قشنگ نمیشه، فقط من میخوام الان تکنیک رو شما یاد بگیرید. پس این کار رو برای چک کردن سجاف فقط دارم انجام میدم. خب الان من میبینم که با دستم اینجا آسترم اضافه داره، این اضافه رو رد میکنم. ببینید از پهلو رد شد به این شکل. تمام الان خب چون این کار درست برش خورده اینا کاملا روی هم قرار گرفته، ولی گاهی پیش میاد مثلا اینجا الان ببینید یک کمی از آستر بیرون زده، من میتونم اینو اصلاحش کنم که اینا دقیقا روی هم قرار بگیره. حالا باید یه جاهایی از اینو، مخصوصا جاهایی که تو گودی هست رو شما یک سری نشانه گذاری کنید. نشانه گذاریاتون هم به این شکل چرتای خیلی خیلی کوچیک، خیلی ریز. ببینید یه دونه من نشونه مثلا اینجا دارم میزنم، یه دونه اینجا خیلی کوچیک. الان این نشونه من در حد 3 میله. توی قسمت پیشم همینطور یه نشونه اینجا توی گودی و یکی بالاتر. همین دوتا نشونه کافی هست برام. بعد از اینکه حلقه آستین رو چک کردم که اضافه یا چیزی نداشته باشه، سوزنا رو بر می دارم و شروع می کنم به این شکل. برای اینکه قاطی نکنید که اینا چه شکلی باید روی هم قرار بگیره، همینجا اینا رو به این شکل روی هم قرار میدم از اینجا. پس یک بار دیگه براتون انجام میدم. ببینید اینا قراره که به هم دیگه از داخل اینا دوخته بشن، سجاف و پارچه. پس اینا از همین زیر بغل اگر من اینا رو این شکلی روی هم قرار بدم و این همین روی هم گذاشتن رو ادامه بدم، بعد حلقه آستینم با سجاف روی هم قرار میگیره. نشونه اولم رو پیدا میکنم، ایناهاش این نشونه اولمه. نشونه ها رو حتما روی هم بذارین چون باعث میشه بعد از اینکه شما کارتون تموم شد، اینجاش من یادم رفت رد کردنش رو انجام بدم، حالا برای همین اینجا یه ذره رد کردن میخواد. سوزن میزنم، بعد از اینکه دوختم اصلاحش رو انجام میدم. ببینید وقتی که شما اینو دنبال میکنید این به هم وصل شدن و خودش هدایتتون میکنه که به چه طریقه باید سوزن بزنید. دوباره این نشونه بعدی تا سرشانه اینجوری ببینید اینا رو میکشم بیرون، سرشانه ها رو به هم میذارم. از این بیشتر نمیشه ادامه داد به خاطر اینکه یکم دستگیر میشه. از هر دوتا زیر بغل شروع کنید تا سرشونه برید، چون اگر یکم سرشونه، اگر مثلا این کار الان سرشونهش پهنه، یه ذره سرشونه لباستون باریک باشه، مثلا یه سرشونه 3-4 سانت داشته باشید، اگر یه سرشونه باریک داشته باشید مثلا یه سرشونه 3-4 سانتی، این کار خیلی خیلی سخت میشه. برای همین بهتون پیشنهاد میکنم که توی 2 مرحله این کار رو انجام بدید. یعنی یه بار از زیر حلقه پیش تا سرشانه سوزن بزنید و بدوزید، یه بار از زیر حلقه پشت تا سرشانه سوزن بزنید و بدوزید. این روش بهتون کمک میکنه که این کارم تو دستتون نپیچه. سرشانه ها رو قشنگ روی هم قرار میدم به این شکل. ببینید پس سرشو زدم،
نشونه اول، نشونه دوم سرشانه، بعداً بینشو یه سوزن دیگه میزنم. خب الان اینو چرخ میکنم با یه پایه، چون درزم نیم سانته. اگر دارین با پارچه با آستر پونژه لباساتون رو سجاف میکنین، حتما از روی آستر چرخ کنید. ولی اگر دارید از جنس خود پارچه برای سجاف کردن استفاده میکنید، حتما از روی تنه چرخ کنید. دلیلش هم به خاطر این هست که آستر پونژه نسبت به پارچه انعطاف نداره. اگر شما از روی پارچه چرخ کنید وقتی که دارید با آستر سجاف میکنید، آستر اون زیر هیچ تکونی نمیخوره و پارچه روی هی میل به کشیده شدن داره. بعدا میدوزین میبینین چرا مثلا آستر کم اومده انگار، در صورتی که اون چون هیچ میلی به کشیده شدن نداره، پارچه‌ای که از روش رد شده هی کش اومده. برای همین ما آستر رو همیشه رو قرار میدیم برای چرخ کردن. آستری که تاکید میکنم جنسش پونژه است. اگه آسترتون جنسش کشیه باید زیر قرارش بدید. خب ولی اگر که دارید با پارچه سجاف میکنید که از جنس خود پارچه است، باید حتما از روی تنه اونو چرخ کنید. بچه این نکاتی که میگم خیلی نکات ریز و خیلی نکات مهمیه، یعنی رعایت نکردن هر کدومش نتیجه کارتون رو تغییر میده. اگر که شما دارید با پارچه خود من همین که صحبت میکنم اینجا هم چرخ کنم، یه پایه باید دور اینو چرخ کنم. اگر شما داریم با پارچه سجاف میکنید، با پارچه خود تنه و از روی تنه چرخ نکنید، بعدن که سجافتون رو برمیگردونین روی تنه دور حلقه یه سری پف میفته که اصلا نمیتونین از بینش ببرین، حتی با اتو کردن خیلی محکم و پرس. خب من یه پای دور حلقه‌مو چرخ میکنم تا سرشانه. توی این قسمت ها خوبه که درزا رو سبک کنید. من اینو اونجا فراموش کردم بگم. به این شکل اینا رو کج خالی کنید. اینجا الان سرقائمی نمی کنم، فقط یه ذره از رو سرشانه رد میشم، ولی شروع رو سرقائمی کردم. خب حالا اینو از اینجا برمیگردونم. ببینید یه طرفش الان دوخته شد به دور حلقه. حالا نوبت به اون طرفه. اینجوری سرشانه رو میکشم بیرون، نوبت به این طرفه. الان قسمت پیش اینا رو اول روی هم قرار میدم، بعد به این شکل رو به رو اینا رو قرار میدم و نگهش میدارم که قاطی نشه جهت ها. شروع میکنم به سوزن زدن و سوزن زدنم و همین شکلی که خودش منو راهنمایی میکنه که به چه شکلی باید پارچه ها در ادامه سوزن بخورن. دوباره چرتا رو روی هم قرار میدم. میبینید که بچه ها چقدر این چرتا مهمه زدنشون. اگر نزنید احتمال این که بعد از اینکه سجاف میکنید حلقتون رو بپیچونه خیلی هست. از اینجا میکشم بیرون. ببینید الان دیگه چون اون طرفش دوخته شده، این طرف یکم
مشکل تره، ولی باید اینجوری بکشینش بیرون. نگاه کنید اینجا بین سرشانه و اینجا یقه است. من از این داخل اینو میگیرم بیرون میکشم، چون میخوام برای چرخ که اینجا میخواد حرکت، اینجا چرخ میخواد الان پایش حرکت کنه دیگه، باید جا داشته باشه. بعد اونو از داخل قشنگ تو بدین که لای چرخ نیاد. ادامه میدم اینجا رو، سوزن زدنشو با دست اینو داخل رو به تو هل میدم که جلوی کارم رو نگیره. الان سرشانه من یه سرشانه 12 سانتیه و باز این کار راحتیه. وقتی که سرشانه کوچیک میشه این کار یکم، مخصوصا این قسمت دومش یکم دستگیر میشه. بهتون پیشنهاد میکنم تو کارهایی که سرشونه هاشون باریکه اول حلقه پیش رو بدوزید، بعداً حلقه پشت رو، به خاطر اینکه حلقه پشت گودیش به اندازه حلقه پیش نیست و فضاش بیشتره برای این دوخت دوم رو زدن. خب من از اینجا یکم از عقب‌تر از روی سرشانه شروع میکنم و این دفعه سرقائمیمو انجام میدم. ولی سرقائمی هایی که وسط کار میزنی خیلی سرقائمی های مثلا 1 سانت و نیم رفت و برگشتی نباشه، چون وسط کارتون رو از رو معلوم میکنه، یه سری یه ناهمواری ایجاد میکنه وقتی کارتون رو برمیگردونی. یک پایه دقیقاً دقت میکنم آستر یا سجاف روی حلقه اصلی لباس قرار بگیره و این جاهایی که گرده با دستتون، با چرخش دستتون از بازو سعی کنید که زیر چرخ کارتون رو درست هدایت کنید و جاهای هلالی رو بدون شکستگی چرخ کنید. این الان دوخت زیر هست و این هم دوخت رو. بسیار خوب. حالا باید دوخت نیش بزنم. ببینید الان این به این شکل شد، اینا این شکلی از توی هم در میاد. هر نوعی غیر از این شما بزنید حلقه رو، حلقه هاتون توی هم پیچ میخوره، گره میخوره در حقیقت. حالا الان شروع میکنم به دوخت نیش زدن روی سجاف به این شکل. از اینجا از زیر بغل شروع میکنم. ببینید الان نه هیچ اتویی میکنم نه چیزی، چون خود دوخت سجاف یه نوع دوخت پرس هست. از زیر بغل که شروع میکنم هیچ سرقائمی نیاز نداره. دوخت نیش به دستم نگاه کنید، سمتی که تنه لباس هست ثابته، من هیچ کششی بهش نمیدم. سمتی که سجاف هست، چون که الان داره یه جای گرد و چرخ میکنه، میل داره اینا این شکلی بشه زیر سوزنم، ولی من اجازه نمیدم. اینجا رو که میگیرم، اینجا رو که میگیرم این شکلی با دستم دارم نمیکشمش خیلی ها، فقط هدایتش میکنم. وقتی هم که میخوام دوخت نیش بزنم کنار داخل اینجای، من دارم الان اینجای پایه چرخم رو نگاه میکنم که تقریبا داره از کنار درز رد میشه. من عمدن رنگ سجاف و متضاد انتخاب کردم برای اینکه شما دقیق ببینید و رنگ روی دوخت نیش رو هم رنگ روشن گرفتم که حالا الان نشونتون میدم. ببینید بچه ها دوخت نیش رو هم من در 2 مرحله میزنم. اگر سرشونه پهنی باشه میشه دوخت نیش رو در 1 مرحله زد، ولی باز وقتی که هی جلوتر میره خیلی دستگیره، چون اصلا دیگه دید ندارین، یه جایی میرسه که اصلا دید ندارید. پس برای چی خودمون رو اذیت کنیم؟ من تا سرشانه میام، چون اینجا میخوام دوختم و نصف رها کنم،
از پشت اینو یه دونه میکشم، دوخت رو به پشت میارم و اینجا رو یه گره میزنم. چون نمیخوام دوخت کثیفی بشه با سرقائمی کردن، 2-3 تا گره میزنم و از داخل نخو میچینم. پس این از نیش زدن این سمت. حالا اون طرف حلقه آستین دوباره از زیر بغل شروع میکنم. سرقائمی اینجا لازم نداره. با دست تنه رو صاف میکنم و ببینید دوختن جاهای گرد مثل یقه گرد، حلقه آستین حلقه‌ای شاید کارای ساده‌ای به نظر بیاد، ولی باید توی دست شما بشینه دوختش. یعنی یکم کار قلقداریه. اگر بی خود و بی جهت بکشینش یا موقع چرخ کردن کار اضافی باهاش انجام بدید، خروجی درستی ندارید. ببینید من تمام سعیم اینه که الان هیچ جایی رو نمیکشم، فقط جلوی دوخت چرخم رو صاف میکنم. اگر احساس کنم که پایه داره کمی میخواد چین بده به سجاب، پایم رو بلند میکنم و با دستام نگه میدارم. ببینید الان این چون حلقه پیشه اینجا یکم دوختش سخت تر میشه. من اینو از داخل میکشمش یه کمی تو و زیرشم با دستم با این انگشتم دارم همزمان زیر رو چک میکنم که چیز اضافه زیر دوختم نیاد. قسمت های دیگه ای لباس به این شکل. بچه ها این کار یکم کار تکنیکیه، ولی اگه درست انجامش بدید واقعا چیز تمیزی خواهید داشت. یکم دیگه تا سرشانه مونده. الان ببینید اصلا دید من واقعا سخت شده و من از یه جای کوچیک فقط دارم هم زیر رو نگه داشتم که چیزی زیرش نباشه و دوخت رو نگه داشتم. اینجا به جای قبلی که میرسم یک کمی فقط 1-2 تا شلار رو دوخت قبلی میام، سرقائمی نمیزنم چون دوخت روه، نمیخوام دوختای رو همه اضافه داشته باشه. اینجا از پشت نخ زیر رو یک کمی که بکشم اون نخ رو اینجا میاد بیرون، ببینید، و دوباره گره میزنم. در حقیقت کار همون سرقائمی رو داره برام انجام میده. دو سه تا گره هم کافیه، بیشتر لازم نیست. خیلی هم از بیخ نباریدش. خب به اینجا رسید، بریم برای اتو. دور حلقه رو شروع میکنم. ببینید وقتی که زیر بغل بازه همه این کارا خیلی راحت تره. الان اگر زیر بغل بسته بود اتو کردن حلقه خیلی کار سختی میشد. حالا الان جلوتر که بریم باز میبینید که این باز گذاشتن یه مزیت خیلی بهتری هم داره. من اینو این شکلی فیکسش میکنم روی تیاره حتما اتو بزنید، روی قسمت پهنش. حالا این تیاره من خیلی تیاره پهنی نیست، ولی اونایی که پهنه خب خیلی بهتره. بعد دوخت نیشی که زدید باعث میشه که اصلا خود این لبه سفید رو میبینید خودش به سمت داخل غلطیده، اصلا لازم نیست من کار خاصی باهاش انجام بدم، فقط شما بیشتر از این به داخل نغلطونیش، به خاطر اینکه لازم نداره. من چون اتوم خونگی هست مجبورم که با
این پارچه اتو بزنم. اگر اتوی سرحتی دارید مشکلی نداره که اتو رو روش بذاریم. و پرس یادتون نره، تیکه تیکه به راحتی. خب ببینید الان اینجا اونجای حلقه است که من نخا رو بردم از پشت گره زدم. ببینید چقدر تمیزه بدون اینکه سرقائمی های اضافه بخواد نمای داخلی ما زشت کنه. به همین شکل تیکه تیکه تا الان میبینید من هیچ چرتی نزدم و چقدر قشنگ داره حلقه میخوابه بدون اینکه کششی داشته باشه یا خط و خطوطی بخواد توش ایجاد بشه. و حتما از رو هم اتو میزنم به این شکل. ببینید الان اینجا دیگه قوس‌دارترین قسمت دیگه حلقه پیش، ولی اصلا هیچی. الان من با دستم هم میتونم پرسش کنم به راحتی، به خاطر اینکه درز باریکه. درز 1 سانتی مطلقاً برای حلقه نگیرید، برای یقه گرد، برای حلقه آستین حلقه‌ای. برای آستین، برای لباس چرا اونو باید 1 سانت دور حلقه جای دوخت بذارید، ولی بیشتر از 1 مطلقاً. از رو ببینید چقدر هلال یک دست و قشنگی در اومده بدون هیچ چرت. من از رو هم ببینید مخصوصا این قسمتی که یقه هم هست اینا رو الان باید با هم. تو بعضی از کارا، تو بعضی از سجافا اون قسمت اولی که سوزن زدم که اضافه آستر رو ببرم، حتی اونجا بهتره که 1-2 میل از آسترتون خالی کنین، به خاطر اینکه وقتی که اینا به داخل برمیگردن، سجاف دارن نیش میخورن و به داخل برمیگردن، داره از پارچه اصلی به تو برمیگرده و میاد جای این آستر اینجا رو پر میکنه. اون وقت اینجا اضافی میده بهتون. تو بعضی از لباسا این اضافی که اینجا میده از رو سایه میندازه. برای همین اون قسمت بد نیست اگر شما 1-2 میل از دور تا دور حلقتون خالی کنید. ببینید اینجاها رو بچه ها من با هم دیگه اتو میزنم. و دور حلقه پیش. به این شکل. بچه ها اینجا همون جایی بود که من از رو که سوزن زدم گفتم اضافه داره نچیدم. حالا الان اینو میچینم. خب حسن دیگه باز بودن زیر حلقه اینه که الان که من میخوام درز رو اینجوری به هم دیگه بدوزم، اینجا رو باز میکنم، اینجا رو باز میکنم به این شکل، به همین سمتی که سجاف نیش خورده و خوابیده. الان زیر پهلوی من، پهلوی این لباس، الان پهلوی این لباس 1 سانت و نیم جای دوخت داره. یک نکته ای رو من بهتون بگم، وقتی که جایی برش داره و شما میخواین اون تیکه های برش رو با هم دیگه مچ کنین، مثلا توی کمر لباس ها خیلی اتفاق میفته. کمر مثلا یه پیرنی دارین میدوزین، پشتش
برش داره. شما میخوان تو اون نقطه زیپو طوری بدوزید که اون دوتا نقطه دقیقا رو به روی هم قرار بگیره. ببینید من نمیام الان اینجاها رو با هم دیگه روی هم بذارم. نگاه من به 1 سانت و نیمه، یعنی اگر بخوام دقیق براتون بگم به این صورته که اگر از اینجا 1 سانت و نیم علامت بزنم و اینجا رو هم 1 سانت و نیم علامت بزنم، من این دو نقطه است که روی هم قرارش میدم تو جای برشدار. اینو لطفاً خیلی بهش دقت کنید. ببینید این دو نقطه است که من روی هم قرار میدم و نه بالاتر و نه پایین ترش. این دو نقطه فیکس روی هم قرار بگیره به این شکل، اینجا و ادامه درز پهلو. الان بخوام چرخ کنم از این بالا 1 سانت و نیم چرخ میکنم تا پایین. درز پهلو رو 1 سانت و نیم چرخ کردم و اتو میکنم. وقتی میخوام اتو کنم تو 2 مرحله، یه بار از اینجا تا زیر بغل، یه بارم این قسمت. فقط چون آستره به این شکل. حالا اینجا رو تا میکنم و زیر حلقه رو یه اتوی اینجوری میزنم بهش. اگر دارید از این سجافا میدین، پایین این سجافو میتونین گان بکشین یا میتونین خود اینو خیلی ظریف 2 پیچ بزنین با نخ همرنگ خود سجاف. من اینو از اون رو هم به شما نشون بدم. از این رو هم البته یه دونه اتو بزنم. بعد از اینکه کاراتون تموم شد، این دوتا درز رو روی هم میندازین، یه سوزن میزنید و اینجا رو یه کوچولو این بین یه بست کوچیک میزنید، حالا یا با دست یا با چرخ، که کاملا این بین بیفته و اصلا معلوم نباشه، که اینجا بازی نکنه و بیرون بیاد. به این شکل ما سجاف آستین حلقه‌ای رو انجام دادیم.